صاحب است این نماز ماه بنی هاشم است این نماز کیست که بی صاحب است این نماز ماه بنی هاشم است این نماز کیست که بی صاحب است این نماز ماه بنی هاشم است این نماز کیست که بی صاحب است این نماز ماه بنی هاشم است این نماز کیست که بی صاحب است این نماز ماه بنی هاشم است این نماز کیست که بی صاحب است این نماز ماه بنی هاشم است این نماز کیست که بی صاحب است این نماز ماه بنی هاشم است این نماز کیست که بی صاحب است وویلتا شهید شد عباس محترم بی سر و روی دشت بلا بود خرک خون بی سر و روی دشت بلا بود خرک خون آن پاسبان که بود چراغ تاریخیم وویلتا شهید شد عباس محترم وویلتا شهید شد عباس محترم یک شب کنار شد فرات روی خاک آن پشت بانک بود چراغ تاریخیم حسین جان